در دل کوههای بلند آبیدر صدای سوختن در فقط درخشان که قلب‌های ما را هم سوزاند. سه فرشته از خاک این سرزمین، سه نگهبان خاموش طبیعت، در آتش نگهبانی از وطن جان خود را نثار کردند. نه اسلحه‌ای در دست داشتند، نه زرهی بستند. تنها با دستانی پر از عشق به خاک و قلبی پر از غیرت برای نگهبانی از زمین مادریشان به دل آتش زدند. آنها نه تنها برای درختان و حیوانات جنگل جنگیدند، بلکه برای ما، برای آیندگان، برای نفسهایی که باید از این هوا بکشیم. کوه آبیدر دیگر فقط یک کوه نیست، یادگار ایثار است، آرامگاه شهامت، نماد فداکاری مردانی که سوختند